السلام علیکم دوستا همو نقلای که دباره از کویتا کدنی بودم اونا خو از خاطر زی مای گوشش روز مشان کراچی هم دوم یکم بچه ریزره که اشتنا ناجوری داره و پیدایشی ناجوره و 2 سال مشاهدتش زیرا از مجبوریا علاج نتونسته یک گروه اردو یک بچه دیگر که پارسال د جنا هسپتال داخل کرده بودیم یک خواری بسیار غیرتمند مو که د تو بیوټو پالر داره او پیسې شته دا بدورو پارسال ری کردم آپریشن کرد و این سال باز اورا گفتد که یک سال بعد بیار دوباره آپریشن کنی دیگه دوستا پیسه ری کرده بود اورا ما اردم دیگه یک دنا باکل مشکل داشت البته اورم اما خست که خود چی ضرورت داشت اما خست دادم یک سیاسر را همه در رای کدام از خود پیش ورم بچهش قنجقش و جوان بچهش ورم قنجقش کمک کردم دیگه اون 3 مریض که است بچهش یا برارش یا بابیش یا اونا مبره هم یک مریض که خود ما قنجقش ورم از خاطر که ایکا و بابیش اردویش اردو نمفهمه و دورش نمیتونه ما خبرم که نمیتونه صبح کی اسپتال مورم گئی 8 بجے گئی 6 بجے گئی 7 بجے تا بیگار هستی اونجا دیگه انتظارم سخته اونجا مجبوری دار شوبه که موری بسیار کلور رشه ما اما بیماریار کم بچه داره ما گاهی تر خیال مقدم کیا گمی بچه واحد نفر کمزی تکلیفات داره تکلیفایش ما گفتن میتونم بچه که است بیچاره شرمنده میشه دیگه از او تکلیف دار هر جایی که مر رای نبره ټیسټ هم بچار که مبرم از ما پیش 28 نفر 40 نفر 35 نفر ششته د هر کدام شي مو یش باور منمایا که تر ناجوری د مین پاکستان غیر از دیگه هم داره نه او ناجوریای پټکی دیگه ما از خاطر نام البته یگمی کار شده که ویدیو جور کدم بسیاری شناخته آدم از کویتا ما تقریبا 3 خانوار جدا جدا SIUT از ما تشکری کرد که ولا مو بسیار مطمئنی تو د ویدیو خمر گفته دی مو جمع دی اور پروسیجر ما کارای ما شروع شده خلاصه یک دیگه خانوار د بروری بود مرا ما نمیشناختم دیگه ما خود اونار نگیرم سلام کرد کاکای خانه تا با تشکر ماما منجه SIUT هم ده دیگه این دفعه که بچاره که ما یک قسقلو د ټیسټا بردم د ای ټیسټا که است عجیب و غریب ماشینا روش کردم که ما د زندگی خود نشینیده بودم نوش کرده بودم ډاکټر بیخی قدر در خو بارل گایا اوقات دم تلخ مش خامخا انسانه او پاکستانی ذهنیت ده یگو جای که است مو عام روتین یا امو برخورد عادی که پاکستانی امنا یا مسلمان امنا دغه می چیز نیه ټیم خو پاس نه بازی می دغه وسن مور پالتو نه کلنا گئی سن ما پالتو نه کلنا ازی برخوردا خموشه لیکن به هر حال هر کدام شما که می خاین خوب ډاکټر تو کن ما یگو کبھی اشتباه نمکم که ازو کسی تر فکر کنه که ما غریبم که ما د SIUT مورم نه ازو گبا نمکم هر کس می خواهد که خوب ډاکټر باشه علاج شونه معده جگر تایراید گرده مثانه دل یک بلوغ مسائل یک چی مرا که ما ندیدم که د اینجی گو وارد مارشی باشه هیچ نشتیندوم دیگه اینی تمام مرضا که است البته اینجا رش زیاده حوصله می خواهد پایین همینجی دیالیسیس هم فریه یا تمام کارایش فریه ما اولین دفعه اینی بچه را یک دانه گولی داده که یک صبح بخوره یک شاو ما را گفتی आपको از بازار باید تو بخری ما نمیدیم ما چرا نمیدین گفتی دوایی رو باید تمام زندگی بخوره او دوایی که تمام زندگی مخوره او رو باز ما نمیدیم ما همو دوایی که مزد میدی که او دوایی رو جور منه خلاصه ټیسټای بسیار گران از این بچه شده تبالی بازم یک MRI منده یک مسکین گردش منده که اونا بسیار کلو سیریس پروسیجره دیگه ما بازم خدا رو شکر منم که از ویدیوهای از ما از وضاحتهای از ما از تفصیل گفتوی از ما یک بلو خانوار همده اینال اونجا SIUT رسیده خوشه در اون کارایش پیش مورا و تکلیفایش که دیگه در کویتا در آسانی کس نمفهمه در اینجا فهمیده شده دیگه سنجزال علیم تقریبا نگو 15 ساله که رای جگرش بنده و مو در هر جای برده در هر جای کم از کم شاید که کم از کم 15 دفعه یا 16 دفعه امی SIUT والا اور بیهوش کده اورا ERCP مگه
دیگه ERCP کدا دو که استادم رو میوش منا انستیزیا میدا اصلا نظام علاج نداره اول نیم کلای از خاطر کمر خورا رشتن نمیتونه بازی تر مشکل داره هر دفعه بیهوش میشه ور بیهوش کده می کارونه دو دفعه دا کویتا کده کویتا والا کستا خو د مجبور بدی شد از گرمو باید اینام مربوط بود دیگه دا کویتا بالکل نه که نار دفعه که خود خورا میجی برسنه دیگه اینالی دا کویتا کستا این دفعه آخری دفعه یک لوگ 20,000 روپये گرفت 5 منت بعد از آپریشن تیتر پرشت گفت ولا ابو بخشی از مونا بود مو هیچ کار نتونستی دیگه هم جا پټکا مټکا کت که کم صفایی کده دیگه هیچ کار نتونستی خب بعضم هم صفایی شم اصلا نظر یک نیما دو ماه یک ماه چانس میده که دیگه زردی نگرشه نه دیگه یعنی که است حالی ما نو شنیدم که اینا سنگ تلخر هم اینا بورمونا مایده کده دزیر لیسر اینا خلاصه ډاکټر کی ریفر کنه ای د اسمنه سیول هسپتال سیاق سندھ انسٹیٹیوٹ آف ایڈوانس انڈوسکوپی اینड گیسٹروانٹرولوجی دیگه ای اونو استا ماشین چی کستا یک دنا واحد ماشین که د پاکستان امی تر یک دنا واحد ماشین انډیا در د حیدرآباد دیگه ای ماشین رکستا بسیار کلان کمپانیا امی شعبه هسپتال سیول درو کمک منا از پیسه زکات از پیسه خیرات خودون خو و ای بسیار خوب کار منوان که مریضا رو مینگرنی بسیار قدر بسیار کلو برای مردم خوبه بسیار خوب شم تیار کرده ده بال دیگر رانه داره یک دنا لیفت هست از بلی لیفت والا تا که کاغذات توق نکده ترنه میله که باری دیگه اول باید دیگو ڈاکٹر ریفر کنه ریفر کده اونجی بسیار کلو کار آسان میشه یعنی مو خدا رو شکر منی یعنی سیم دفعه که مو دا اینجا اسپام ده د سیاگی سیول اسپتال دا اینجا هم ده این دفعه بیلا اینا کامیاب شدک سنگی که دا روده اصلا رضای و بسیار کٹه بیلا کامیاب شدن نسبی دو سنگ را مایده کرده برش ده و ای برای خانوار از مو بسیار کلو خوشخبری کلان استا و امی رقم نسبی دیگهش انشاءالله سیم آباد گفته بیا سیم آباد دا امید خدا رو ما خود ما از طریق کار ازنا و از استعداد ازنا از ابیلیتی ازنا که توق منم ما مگم که ولا از ظرفیت کاری ازنا ما توق منم که ماشاءالله دیگه دفعه انشاءالله اصلا رضا را از این مشکل خلاص منه دیگه بدقسمتی مریضا غیمم بسیار بد رقم مریض شده و هم دشاو هم ده دیگه ما 3 دانه نقل کردنی بودم یک نقل امی سایوتی والا بود که برایشم گفتم دویم نقلیه که یک مرتکه بسیار پیسدار بود خود چی هم جگه غریبار کمک مکا فیسی بچار میده تخانه گو غریب راشن مو بردی گو فیسی دکتر دوائی موایی خلاص هر چی که ازوات شمیرسید مکات یک دنه بچه کٹھا داشت که او بسیار سخت بخیل بود بی انتها بخیل بود هر چی کوشش مکات که بچه خورس خود خلی مخته کنه کم ده غریبات دسترسی کنه کمک کنه مردم را این بچه ازی نمشد بس بسیار سخت ناجور شد دوران ناجوری بچه خور کد بچه یک وصیت لکه منم کاغذ بیارم کاغذ که اوردک بس این بچه ازی کاغذ قلم بابی خورده دک بابی شگرفت را وصیت نوشته کرد که بچه امی یک دانه جوراب دروم کی اردو پایش سلاخ شده امو را پوٹ کوی گو جای بوشی صفا سوترا بیلو ام جورابی کونا سلاخ دیگه امی که مردم باز امو جوراب را دپای ما بیده قدم زو قاطی مرد دفن ای بچه دیاد چی بود بابیش که فوت کرد بازی زید کرد دیگه با گفتنی جوراب را دپای بابیم بیدی باز مردم ها بود بابا اینجا خو غیر کفن دیگه یه چیز نمشه این زید کرد که نه یه جوراب را دپایش بیده نه وصیت بابی خو نشان داد وصیت بابی خو نشان داد گفت بابی ما خود چی گفته که وای ایرا مار دپای ما بیدیم خو یک ملا دو ملا سه ملا آخر کاری شریعت میشه دیگه ملای باز ملا ها قدر ما ده بیس مبایسه بودی چند گنٹه شدت که علی ایرا برده دفن کدو نمیشت دمی اسنا ایگو مرتکام آیا مگا کیارا چیز گابا مگا یعنی بچه زی مرتکام مگا کی فوت کرده بچه زی متوفی مگا کی بابی ما وصیت کرده که جوراب دپای مکو باز مگا ولا بابی تمار گفتد که از دفن کدو پیش یا کاغذ در تو برسنم دیگه بازم کاغذ را بچه واز نمی خانه توغنه که بلیش لکک دا بابیش که بچه ای پیسا کس دا گور خونه مبره
قارون نبرد، یک بلوغ آدمای کټه کټه ای پیسہ را خط خو نبرد دیگه تو کسته مهربانی کو بچه ما د کار غریبا بیا ای پیسہ را توفت دا گیری نکو فقط مشلی پیسہ جمع نکو پیسہ را خرج کو دا گوشه خود رشتہ دارای خود برار خود خوار خو د نزدیک رشتہ دارای خو بس دم سایگون خو دیگه دار کس کی د ضرورتمند بود قدر وس کو خرج کو کمک کو دیده اینالی برید ثابت شد که حتی یک دنا جورابی کونه سلاخ را هم کس قد خو برده نمیتنه دیگه وقتی کس قد خو 1 روپیه برده نمیتنه بهتر میه که د زندگی خو وزمنه کمایی خو وزمنه سرمایه خو قد دیگه کمک کنه دیگه زو بعد این بچه سر چی درک شد که اوه این کنجوسی از ما خو یه بسیار کلان گپ بوده باید ما این کنجوسی بخیلیر نمکدم موسیقری نمکدم دیگه یک نقل دیگه همزی امی در از مرده مگه یک مرتکه فوت کرد دیگه 2-3 بچه داشت بچه‌شی یک دانه دخترم داشت بچه‌ش قد جنازه در اون رفت که یک آدم اماد رای جنازه رو گرفت با این گفتی خو از ما خدا خور 20 لگ یا 30 لگ خوب کٹا پیسہ یہ از ما کستا قرضدار بود تاکہ پیسے مرا نہ دین ما نمیلوں کہ برو وارثائش کو جائے مردما کٹا بچیش پیش کر نه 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 تو ما وارث بابی خنی مای ما د کار نه درم ما خالی بلدے دفن کدو هم دو دیمنا بچاره پیش کد وہ می تر انکار کد کہ نا ما چ کار درم سیمینار پیش کد از تمام رضا وہ دوا بای دو کٹا کی وارث بابی هم نمشه ما چرا وارث شنو مو وارث مارث بابی خنیسته بای مو کار نه دره دیگه یه بسیار رقل ماقال کد می اسنا دخترش خبر مشا ڈبل قدم آیا خانہ گریا منا مرتکر مگا کہ تو ہر رقم مشا دوسری دنا چوری دشتا مگا می چوری آر بگن گوبر سودا کو د ایمانداری هرچند پیسہ شد باز مر بگی باقی مندیشی ما دا قسط تور میدم بزی مرتکا مگا خو اینال خوب شد مگا ما می خواستم وارث زیر پیدا کنم دیگه ای کستا از ما قرضدار نبود ما خود مازی قرضدار مر وصیت کرده بود که یار کس وارث ما بود اون امور تو پیسہ بدی دیگه اینالی دختر شیر گفت تو بچه ما تو وارث بابی خیلی لحاظا 30 لگه یا 40 لگه یار چند است اینی ما از بابی تو قرضدار بودم لحاظا مالک ازی پیسہ توی یعنی چوری خورم واپس بگا دیگه ما اینی پیسہ که از بابی تو قرضدار بودم اینی رم تور میدم دیگه اینالی اینی جی یا خو ما دوباره سایوتی شمار خبر کردم که اگر میخواین بهترین دکترها باشن و حوصله دارین هر روز که باید صبح تا بیگانه اینجا اندازه کنین که یک روز در اسپتال میلگه زو باز شمار وقت میده باز وقت میده لیکن بسیار مضبوط و خوب علاج مونه دویمیه که هیچ کس توالی تاریخ قد خو پیسہ نبرده هیچ کس پیسه خو برده نمیتنه دار چه کس که داشته باشی برده نمیتنه 1 روپیه یک جورابی سلاخ لا برده نمیتنه سیمیه که قد رشتہ دار خو قد بابی خو صداقت کن بعد از مرگ چیم امو بابا بسیار زیاد خواری کده هر بابا بوده هر بابا کوشش کده که بچهشی ازو کده پیش بوره بچهشی ازو کده زیاد کلان آدم تیارش نه بچهشی کلو کلان آدم تیارش نه او خس کلان آدم تیارش نه که بابیش تصور لانے میتونه تمام زندگی بری بچه خمیتونه شما دیدین بچه چولی والا DC تیارش نه شما دیدین بچه یک موچی کمیشنر تیار شده شما دیدین بچه یک سوزی والا رفته دکتر تیار شده شما دیدین دیگه که بچه بسیار معمولی آدم ها بسیار کلان آدم ها تیار شده لحاظا هم بابگون خورم قدر کن و کوشش کن دیگاره کمک کن سلامت بشین خدا تمام شما را از هر بلا نگاه کنه و توفیقات شما را زیاد کنه روزی شما را زیاد کنه و توفیق بده که شما در پالو پایل کو کمک کن تمام را سلامت بشین